تتو داری؟ بله. نشونمون میدی؟ کجاست؟ اول آدمی پرسیدم کجاست بعد بعد اینجاست. چی زدی؟ برابر. برو بریم. یه روز قرمز هم دارم نمیگم کجا. خودکارون مدارقت چیه؟ تامفورد فابیولس. اسم اطلس. به من چه؟ درسته؟ نه ما رو میزن. بابا اینو که من گفتم واقعا اسم خودکارون چرا فوش میدی؟ دوست صمیمیت کیه تو سینما؟ مهران غفوریان. آها همین تموم شد. آها چرا گفتم مثلا آها 1 تا 10 چند تا مهران صمیمی؟ 10. مثلا اون موقع که توپل بود سرتو میذاشی رو شکمش اینجوری کنی؟ نه پس اونقدر صمیمی ولی شوخیای زشت کرد. نه از این زشتر که من گفتم اینی سرتو میذاشی کجا و چیکار میکردی؟ آقا شما چند سالتونه؟ 52. 2 سال پیش سن رسیده بود به 50. فشار اومد. همه درد و مرضو میزنه بیرون. الان چیا زده بیرون؟ حالا راجبش صحبت نکنیم. چرا؟ مگه چیزی یکیش رود است. بعد یعنی اوضاع خرابه. نه